من پرسیس کریم هستم، نویسنده و استاد ادبیات هستم. تو شهر برکلی زندگی میکنم. I'm a seeker of culture, I'm a seeker of connection. That I always feel that when I can connect with من جویای فرهنگ و ارتباط هستم و همیشه حس میکنم که وقتی میتونم با بقیه انسانها و طبیعت ارتباط برقرار کنم یه چیزی دارم که منو دوباره به زندگی برمیگردونه. My life is part of that river that I talked about. That you know, I'm not just somebody's mother. زندگی من هم بخشی از این جریانیه که گفتم. من فقط یه مادر نیستم. من یه معلمم، یه دوستم هستم و نسبت به همه این آدم‌ها مسئولیت دارم. پس باید نه تنها به خونه‌ای که درش زندگی می‌کنم اهمیت بدم، بلکه باید به جهانم و به مردمم هم اهمیت بدم. و وقتی میگم مردمم، یعنی حس می‌کنم که با یه غریبه توی غزه همونقدر که با همسایه‌هام آشنا هستم ارتباط دارم. و وقتی میبینم که چه اتفاقی برای مثلا فلسطینی‌ها یا مردم ایران میفته تحت تاثیرش قرار میگیرم. And when I see what's happening to Iranian people, I'm affected by it. I'm the last of 8 children from my father. من آخرین بچه از 8 بچه پدرم و 6 بچه مادرم هستم. پدر من یک مهاجر ایرانی بود که در سال 1947 بعد از جنگ دوم به اینجا اومد و مادرم هم سال 1948 از فرانسه به اینجا مهاجرت کرد. پدر و مادرم در شیکاگو با هم آشنا شدند و مادرم باردار شد. اون موقع پدرم تو ایران 2 بچه داشت ولی از همسرش جدا شده بود. Married in Iran, had 2 children but was separated from his wife and he had been sent by the Iranian government after the war because اون در زمان جنگ وقتی که اونا مهمات به اتحاد شوروی صادر می‌کردن توی راه آهن ایران کار می‌کرد و درست پیش از جنگ به مدیریت راه آهن سراسری ایران ارتقا پیدا کرده بود. و به خاطر همین دولت ایران بعد از جنگ فرستادش آمریکا تا در مورد خطوط آهن آمریکا تحقیق کنه و راه آهن ایران رو از حالت زمان جنگ به یه راه آهن غیر نظامی تبدیل کنه. So after the war he was basically commissioned to come to the United States and do some research on the American railroad system to transform the Iranian railroad system from a wartime use to civilian use. So he came and he rode the railroads in the United States. اون اومد اینجا و برای 1 سال با تمام خطوط آهن آمریکا مسافرت کرد و یک گزارش تهیه کرد و به ایران فرستاد ولی جوابی از شاه نگرفت. And meanwhile, my father had this fascination with the United States as a boy. البته پدرم از وقتی نوجوان بود شیفته آمریکا بود و میگفت ایران هیچ وقت قادر نخواهد بود که از زیر سلطه انگلیس و شوروی بیرون بیاد. و برای اون اومدن به آمریکا دریچه‌ای بود به یک زندگی جدید. اومد اینجا با مادرم ازدواج کرد و زندگی جدیدی رو شروع کرد و من محصول پیوند این زن مهاجر فرانسوی با پدرم هستم. When I was in 7th grade, my father went back to Iran for the first time in a very long time. He'd been in the وقتی من کلاس 7 بودم، پدرم برای اولین بار بعد از مدت‌ها به ایران برگشت. یعنی تو سالهای دهه 60. بعدش به عنوان مهندس معدن یک کاری رو شروع کرد و دوباره در سال 1973 به ایران رفت و برای من یه سری صنایع دستی و جواهرالات فیروزه و 3 صفحه 45 دور گوگوش آورد. گوگوش در اون زمان در ایران غولی بود و من یادم میاد که تو خونمون وای میسادم و به این صفحه ها و صدای اون و اشعارش گوش میکردم بدون اینکه بفهمم چی میگه. یعنی فقط 4-5 کلمه فارسی میدونستم و با خودم میگفتم این کشور باید جای قشنگی باشه که تونسته یه همچین موسیقی و شور و شوقی ایجاد کنه. و یه جورایی این جرقه‌ای بود برای مرتبط کردن من با فرهنگ موروثی. In a way that sparked my initial interest in wanting to connect to my Iranian heritage. قلب عاشق افقش رنگ غروبه اون وفا و مهربونی اگه برگرده چه خوبه. In 1979 when the
وقتی در سال 1979 انقلاب شد و بعد ماجرای گروگانگیری اتفاق افتاد، من تازه دیپلم گرفته بودم و برای 1 سال توی برنامه تبادل دانشجو به نروژ رفته بودم و اونجا زندگی می‌کردم. من اتفاقاتی رو که در ایران و همزمان در آمریکا می‌افتاد دنبال می‌کردم و انگار که فامیلای من در دو کشور با هم دشمنی می‌کردن. و من شک نداشتم که داستان‌های ناگفته زیادی هست که در شبکه‌های خبری بیان نمیشه. There's a lot of this story that's not being told in the media. So when I came back to the United States after that year abroad, I started university. وقتی از نروژ برگشتم دانشگاه رو شروع کردم و تو جایی که زندگی می‌کردم یه ایرانی با من همخونه بود. ما غذای ایرانی می‌پختیم و اون به من فارسی یاد می‌داد و من حس می‌کردم که ایران رو دوست دارم و باید ارتباط خودم رو با فرهنگ ایرانی پیدا کنم. Interested in this and I have to figure out what my association is with Iranian culture. So I graduated from college. از دانشگاه فارغ التحصیل شدم و تو برکلی توی یه روزنامه کار پیدا کردم. و بعد به عنوان ویراستار در دانشگاه برکلی کار گرفتم و وقتی که اونجا بودم به خودم گفتم باید برگردم دانشگاه و بیشتر در مورد ایران و میراث خودم یاد بگیرم. Go to school and learn more about Iran and my heritage. So then I went to University of Texas at Austin. با شروع اولین جنگ خلیج در سال 1990 بود که رفتم به دانشگاه تگزاس در آستین و فوق لیسانسم رو در مطالعات خاورمیانه گرفتم و به طور رسمی کلاس فارسی برداشتم و بعد دکترام رو در رشته ادبیات تطبیقی گرفتم. And one of the topics I was really fascinated by was یکی از موضوعاتی که من خیلی بهش علاقه داشتم خوندن داستان‌های کسانی بود که بلافاصله بعد از انقلاب از ایران خارج شده بودند. وقتی روی تز دکترام کار می‌کردم با آدم‌های زیادی که مثل من بودن آشنا شدم. هم نیمه آمریکایی‌هایی که یکی از والدینشون ایرانی بود و در آمریکا به دنیا آمده بودند و هم کسانی که بعد از انقلاب از ایران اومده بودند و درگیر پیدا کردن مسیرشون در جامعه آمریکایی بودند. find their way in US society. And that's when I decided to start working on Iranian American literature. So اون موقع بود که تصمیم گرفتم کار روی ادبیات ایرانی آمریکایی رو شروع کنم. من تمام عمرم داستان‌های مهاجرین چینی، مکزیکی و ژاپنی رو می‌خوندم و مسحور داستان‌های این انسان‌ها و روش‌هایی که برای زندگی در محیط‌های جدید به کار می‌گرفتن بودم. و از این طریق یه جورایی در حقیقت به پدر و مادر خودم ادای احترام می‌کردم. And in some ways I was really paying my respects to my own parents. So in 1998 در سال 1998 بود که یک مجموعه از نویسنده‌های ایرانی آمریکایی رو به همراه یکی از همکلاسی‌هام که اون هم دوره دکتراش رو میگذروند و ایرانی بود ویراستاری کردم که اسمش بود A Word Between. این اولین مجموعه از کارهای ایرانیانی که به انگلیسی می‌نوشتن بود که چاپ می‌شد و خیلی مهم بود چون تا اون موقع یه همچین کاری نشده بود. این مجموعه در سال 1999 اومد بیرون. My father lived through World War I and through World War II. And both my parents پدر من جنگ اول و دوم جهانی رو دیده بود و پدر و مادر من هر دو در دوران اشغال فرانسه و ایران اونجاها بودن و وقتی به آمریکا اومدن باید این زندگی جدید رو از نو شروع می‌کردن و در این حال باید 2 تا فرهنگ مختلف رو با یه فرهنگ جدید تطابق می‌دادن و همه اینها در درون من زندن و بخشی از افق‌های فکری من برای ایجاد تفاهم بین آدم‌ها هستند. و همه اینها در درون من زندن و بخشی از افق‌های فکری من برای ایجاد تفاهم بین آدم‌ها هستند. و من این رو در تدریسم هم به کار می‌گیرم. من استاد ادبیات و نویسندگی خلاق در دانشگاه سن‌حوزه هستم و هدفم اینه که جهان رو از طریق ادبیات به دانشجویان معرفی کنم. به همین خاطر هر وقت ممکن باشه ازشون میخوام که آثار نویسندگان ایران، خاورمیانه یا نویسندگانی که از نسل مهاجرین هستن رو بخونن که شاید بتونن بخشی از ذهنیتشون رو در مورد آمریکایی بودن تغییر بدم و بهشون تصور درستری از جهان بدم چون اغلب فکر میکنن میدونن توی دنیا چی میگذره در حالی که نه تا حالا جایی رو دیدن و نه اینکه در ذهنشون سوالی مطرح میشه که تو این دنیا چه خبره. چرا این همه مهاجر مثلا از سوریه میان بیرون و این شرایط سخت رو تحمل میکنن که به غرب برسن؟ علت اینه که اونا معمولاً به اندازه کافی مقدمه شروع داستان رو نمیدونن که انتهای اون رو بفهمن. They don't have enough of an introduction to the beginning of the story to understand
the ending of the story. So my fascination as a teacher is the در same. نویسندگی هم مثل تدریس من شیفته بیرون کشیدن داستان‌های انسانی و داستان انسان‌های به حاشیه رانده شده‌ای هستم که هیچ صدایی ندارند. People who sometimes don't have a voice. I'm the youngest child and I'm the youngest girl. So my experience was my brothers. من کوچکترین بچه و کوچکترین دختر خانواده هستم و برادرای من همیشه فکر می‌کردن من نمیتونم کارهایی رو که اونا میتونن بکنن انجام بدم. پدرم هم که در یک جامعه و دوره پدرسالاری زندگی کرده بود، یه همچین تصوری رو داشت و تمام تلاش من در دوره کودکیم این بود که ثابت کنم دیگران اشتباه میکنن و من میتونم هر کاری بکنم و توانم هم مثل برادرام هست و به سرسختی اونها هستم و دختر بودن معنیش این نیست که من ضعیف هستم. Being a girl didn't in any way mean that I was not able to do things. به نظرم وقتی شما توی خانواده بزرگ هستین همیشه یه نقشی براتون در نظر گرفته میشه و شما هم میخواین اون قالبتون رو بشکنین و منم همیشه تلاش کردم چیز دیگه ای باشم یا بهتر از این قالب باشم و این نقش رو نپذیرم. Trying to be something else or something more. I think women's problem in the contemporary world is difficult to categorize because دسته‌بندی مشکلات زنان در دنیای حاضر کار سختیه، چون تا یه جاهایی مثل هند یا ایران یا عربستان مشکلات زنان خیلی حادتر از مثلا مشکلات من در آمریکاست. like me in this context. As long as we live in a society that تا وقتی که توی محیطی زندگی کنیم که گروهی نسبت به گروه دیگه ارجحیت داشته باشن، مثلا مردان نسبت به زنان یا سفیدان نسبت به رنگین پوست، یک نظام بی‌عدالتی، نابرابر و استثماری رو شاهد هستیم. injustice and inequality and exploitation. Women still have so much زنان هنوز با سختی‌های زیادی ناشی از فشار و نابرابری درگیر هستند. حتی در جامعه‌ای مثل آمریکا. و اگه بخوایم با جامعه‌ای مثل ایران مقایسه کنیم، این سختی‌ها به مراتب بیشتر خواهد بود. زندگی حرفه‌ای زنان محدوده، تحرکشون محدوده، توان صحبت و انتقاد از جامعه مردسالار محدوده. و اغلب اگه فراتر برن به قیمت دستگیری و زندانی و شکنجه شدن و حتی گاهی کشته شدن تموم میشه. censured or tortured or even killed. Women should make demands. زنها باید این رو بخوان از شوهراشون، پسراشون و از سیاستمدارها، ولی در عین حال باید مدام فشار بیارن و در تمام سطوح حرفه‌ای زندگی دیده بشن و به چشم بیان. من صادقانه بگم از هیلاری کلینتون زیاد خوشم نمیاد، ولی به نظرم این خیلی مهمه که یک کاندیدای ریاست جمهوری زن وجود داره. معنیش این نیست که چون اون زنه من یا هر کس دیگه‌ای باید به اون رأی بده، بلکه این واقعیت که زنان در بین کاندیداهای ریاست جمهوری حضور دارن خیلی اهمیت داره. مشکل من اینه که اونا بعضی وقتا خیلی شبیه مردم میشن. چند روز پیش با یه آقایی از دوستام صحبت می‌کردم و بهش گفتم به نظر من تو خیلی قابلیت‌های زنانه برجسته‌ای داری. اون بهش خیلی برخورد و گفت چی داری میگی؟ بهش گفتم ببین ما باید این تفکر رو که زنانگی و مردانگی یه چیز جنسیتیه و نه یه چیز احساسی و ادراکی بذاریم کنار. My son's a painter. I want to help him cultivate that because for me it's about stretching his perceptions. پسر من یه نقاشه و من بهش کمک میکنم این استعدادش رو بارور کنه، چون برای من این کار بسط دادن ادراکش به عنوان یه هنرمنده. همونقدر که خیلی از دوستاش با ورزش راحتن. Of color and perception to make beauty and that he feels comfortable with that. As comfortable as some of his peers are doing sports. My son doesn't. پسر من اهل ورزش نیست. ولی آیا این معنیش اینه که اون دگر باشه؟ نه، البته که نه. به نظر من ما باید این نقش زنانگی و مردانگی رو محدودش کنیم، طوری که آدم‌ها تحت فشار عصبی نباشن. زنها باید برای تحصیلات عالی تلاش کنن. زنها باید خواستهاشون رو اعمال کنن. باید بگن که مثلا حقوق جنسی حقوق بشره، حقوق زنان حقوق بشره و فقط حقوق زن نیست. و این چیزیه که زنان ایران در انجامش بسیار زیرک و ماهرن و البته برای این بهای زیادی پرداختن و من فکر میکنم که اونها تأثیر این حرکت و تلاششون رو دیدن. But I think that they have seen some impact
about their struggle and their movement. شاید چون تشخیص دادن که این برای همه بده و این حرکت به مردا اجازه نمیده که نقش قدیمیشون رو که در موضع قدرت بودنه ادامه بدن. You know, people in power, people of privilege. It's ironic that in a place like Iran, این مسخره است که چهره‌های برجسته حوزه‌های شعر و هنر مردها بودن، در حالی که وقتی زنها میان و این کار رو میکنن به همون خوبی از پس این کار برمیان. they're doing just as wonderful things. We have to celebrate that idea that you can. ما باید خوشحال باشیم که آدما میتونن این احساس خودشون رو از هر جنسیت یا نژاد یا طبقه‌ای که باشن متعالی کنن. احتمالاً انجام یه همچین کاری در یه جایی مثل آمریکا راحت‌تر از ایرانه. ولی اینطور به نظر میاد که ما به مشکلات زنان و یا مشکلات مشهود زنان در جهان بیش از حد به عنوان مشکل فقط زنان نگاه میکنیم و نه مشکل جامعه و نمیبینیم که مردها هم از بودن در این شرایط ظالمانه آسیب میبینن. by being in an oppressive situation.